سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز اومدم با یه داستان کوتاه دیگه. بزن بریم. خب دوستان، همینطور که میدونید PDF این داستان رو هم به همراه ترجمهش و کلمات جدیدش توی کانال تلگرام قرار دادم. میتونید برید اونجا و PDF رو دانلود کنید. لینک کانال تلگرام هم داخل توضیحات میتونید ببینید. این داستان مرد فقیر و بقالی. مرحله اول، خوندن داستان با سرعت کم. مرد فقیری بود که همسرش کره می ساخت و او آن را به یکی از بقالی های شهر می فروخت. آن زن کره ها را به صورت دایره های 1 کیلویی می ساخت. مرد آن را به یکی از بقالی های شهر می فروخت و در مقابل مایحتاج خانه را می خرید. روزی مرد بقال به اندازه کره ها شک کرد و تصمیم گرفت آنها را وزن کند. هنگامی که آنها را وزن کرد، اندازه هر کره 900 گرم بود. او از مرد فقیر عصبانی شد و روز بعد به مرد فقیر گفت: دیگر از تو کره نمیخرم. تو کره را به من به عنوان 1 کیلو میفروختی، در حالی که وزن آن 900 گرم است. مرد فقیر ناراحت شد و سرش را پایین انداخت و گفت: ما وزنه ترازو نداریم و 1 کیلو شکر از شما خریدیم و آن 1 کیلو شکر را به عنوان وزنه قرار می دادیم. خب بچه ها، حالا مرحله دوم، خوندن داستان با سرعت بالاتر. مرد فقیری بود که همسرش کره می ساخت و او آن را به یکی از بقالی های شهر می فروخت. آن زن کره ها را به صورت دایره های 1 کیلویی می ساخت. مرد آن را به یکی از بقالی های شهر می فروخت و در مقابل مایحتاج خانه را می خرید. روزی مرد بقال به اندازه کره ها شک کرد و تصمیم گرفت آنها را وزن کند. هنگامی که آنها را وزن کرد، اندازه هر کره 900 گرم بود. او از مرد فقیر عصبانی شد و روز بعد به مرد فقیر گفت: دیگر از تو کره نمیخرم. تو کره را به عنوان 1 کیلو به من میفروختی، در حالی که وزن آن 900 گرم است. مرد فقیر ناراحت شد و سرش را پایین انداخت و گفت: ما وزنه ترازو نداریم و 1 کیلو شکر از شما خریدیم و آن 1 کیلو شکر را به عنوان وزنه قرار می دادیم. خب حالا می رسیم به مرحله سوم، معنی کلمه های جدید. فقیر، فقیر. همسر، همسر. بقالی، بقالی. شهر، شهر. فروختن، فروختن. کره، کره. دایره، دایره. مایحتاج، مایحتاج. شک کردن، شک کردن. تصمیم گرفتن، تصمیم گرفتن. وزن کردن، وزن کردن. وزنه، وزنه.
ترازو، ترازو. شکر، شکر. خب بچه ها، اینم از داستان امروز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و ازش چیزی یاد گرفتین. مثل همیشه انتهای داستان چند تا سوال درک مطلبی طرح کردم که انتهای ویدیو گذاشتم. میتونید به اونها هم جواب بدین و جواب خودتون رو داخل کامنت ها بنویسین. دوستتون دارم. تا یه ویدیوی دیگه. خداحافظ.